سلام و صد سلام به همه رفقای باحال کانال پند ملا. شمایی که اینجا نشستی یعنی پای قصه نشستی، یعنی اهل عبرت و ماجرا شنیدن و قصه هایی هستی که یه گوشش ترسه، یه گوشش حسرت، یه گوشش پند و یه گوشش خرافات. امشب یه قصه داریم از دل خاک، از دل کویر، از عمق قنات‌های تاریک و نمور. قصه یه پیرمرد قناتچی که مردم میگفتن دستش نحسه. چرا؟ گوش کن تا بفهمی. روستای باغناب یه جایی وسط برهوت بود. آبش از یه قنات قدیمی می اومد که 100 سال پیش پدر بزرگ‌ها کندنش. اما اون قنات خوش شد و مردم موندن بی آب. تا اینکه مشسفر قناتچی پیدا شد. پیرمردی لاغر، پاپیچ، صورت سوخته از آفتاب، با چشمای زاغ و نگاهش مثل عقرب. گفت من قنات میزنم. از دل خاک براتون آب میارم، ولی یه شرط دارم. مردم جمع شدن وسط مسجد. ملا یوسف گفت شرط چیه مشسفر؟ پیرمرد برگشت سمت مردم و با صدای خشدار گفت یه شب باید تنها بذارین تو قنات. هیچ کس نیاد. صدام هم بشنفین پایین نیاین. مردم به هم نگاه کردن. میدونستن یه چیزیش هست. اما تشنه بودن. زن و بچه‌شون بیاب مونده بودن. قبول کردن. شب موعود رسید. مشسفر چراغ موشی و بیل و کلنگش رو برداشت. با طناب از چاه پایین رفت. مردم همه تو خونه ها قایم شده بودن. اما نیمه شب صدا اومد. صدای جیغ، صدای خنده یه زن، صداهای خفه، صداهایی که شبیه صدای آدم نبود. مردم ترسیدن. هیچ کس جرأت نکرد پایین بره. فردا صبح مشسفر از چاه اومد بیرون، خاکی و خونی، اما لبخند میزد. گفت آب پیدا شد. واقعا هم بعد 3 روز آب از دل قنات زد بیرون. روستا زنده شد. همه خوشحال بودن. اما از اون شب به بعد یه چیزایی تغییر کرد. یکی از بچه‌ها شب تو خواب مرد. بعد یه زن جوون که تازه زایمان کرده بود دیوونه شد. گاوهاشون شیر نمیدادن. مرغ‌ها تخم نمیذاشتن. مردم کم کم فهمیدن این آب معمولی نیست. ملا یوسف رفت سراغ مشسفر و گفت چه کار کردی با این خاک لعنتی؟ مشسفر لبخند زد و گفت یه معامله است ملا. هر آبی قیمتی داره. قناتی که خوش شده بود دوباره جوونه زد، ولی پای هر جوونه یه روح قربونی میشه. ملا خشکش زد و گفت یعنی چی؟ مشسفر گفت اون شبی که تو قنات بودم با یه چیزی روبرو شدم. یه زن با موهای بلند و بدون صورت. بهش گفتم فقط آب میخوام. اونم گفت به شرطی که خون بیگناها بریزه و من قبول کردم. ملا از اون روز شب و روز قرآن میخوند و خواست مردم را آگاه کنه. اما مردم از ترس اینکه آب قطع بشه ساکت موندن. یه شب ملا خودش رفت ته قنات، تنها با یه فانوس و یه جلد یاسین. پایین که رسید نور فانوس لرزید. صدای خنده زنه اومد. دید مشسفر اونجاست، نشسته لب آب با چشمای سفید شده. مشسفر گفت دیگه دیر ملا. آب با خون میاد. خودت میخوای نذاری؟ خودت باید بری. همون لحظه سایه ای از دیوار قنات در اومد. زن بی صورت با ناخنای دراز. ملا شروع کرد به خوندن آیت الکرسی. صدا ضعیف شد و نور فانوس خاموش شد. فرداش فقط قرآن ملا تو دهنه قنات پیدا شد. سوخته و خیس و با رد ناخن. سالها گذشت. آب قنات هنوز جاریه. ولی هیچ بچه‌ای تو روستا سالم به دنیا نمیاد. مردم هنوز شبها خواب جیغ میبینن. مشسفر یه شب غیب شد. بعضیا میگن خودشو داد دست همونا که آبو دادن. بعضیا میگن هنوز ته قناته، منتظر معامله بعدیه. و اما پند این قصه دوستان، هیچ نعمتی بی هزینه نیست. هرچی آسون بیاد آسون نمیره. و اگه بهای چیزی رو ندونی یکی دیگه مجبور بهاشو بده. هر دری رو باز نکن، مخصوصا اگه درد دل خاک باشه. رفقای گلم، اگه تا اینجای قصه با ما بودی دمت گرم. تو یکی از اونایی هستی که دل و جرأت داری پای حرفای قدیمی بشینی و ازشون چیزی یاد بگیری. اگه از این داستان خوشت اومد حتما کانال رو سابسکرایب کن، لایک رو بزنی که نور بالا زدی و تو کامنت ها بنویس دوست داری داستان بعدی از چی باشه. طلسم، جن، قبرستون، یه خواب عجیب یا داستانی از خودت. تا قصه بعدی، یا علی.
خودت از چشم بد و دل تاریک حفظ کن.